تا به حال شده به این فکر کنید که اولین انسان‌هایی که توانایی استفاده از ابزار رو داشتن چه کسانی بودند؟ داستان تکامل بشر فقط به انسان مدرن یا هومو ساپینس ختم نمیشه که اجداد مستقیم ما هستند. حدود 2 میلیون سال پیش گونه ای از انسان‌ها روی زمین زندگی می‌کردند که با ما فرق‌های زیادی داشتند. این گونه انسان ماهر یا هومو هابیلیس بود. اما انسان ماهر دقیقاً کی بود؟ چرا اونقدر اهمیت داره که هنوز هم پژوهشگرا و دانشمندان درباره‌اش صحبت میکنن؟ و اصلاً چرا بهش لقب ماهر داده شده؟ امروز میخوایم وارد یه سفری بشیم به دوران پلیستوسین، زمانی که انسان ماهر یا هومو هابیلیس برای اولین بار روی زمین ظاهر شد. با ما همراه باشید تا داستانی از بقایای این انسان باستانی، ابزارهایی که می ساخت و شیوه زندگیش رو کشف کنیم. من رامتین هستم و اینجا کانال داستانهای جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو می شنوید. بذار اول اینو بگم که دوران پلیستوسین چیه؟ پلیستوسین یکی از دوره‌های زمین شناسیه که از 2.5 میلیون سال پیش تا 10,000 سال پیش رو پوشش میده. انقراض گروه بزرگی از پستانداران و شمار زیادی از گونه‌های پرندگان از اواخر این دوره آغاز شد و تا دوره هالاستین ادامه یافت که شاید دلیل آن پایان عصر یخبندان بود. ماموت، پستانک دندان، ببر خنجک دندان، تنبل زمینی، شیار دندان، گوزن ایلندی و خرس غارنشین از جمله حیوانات منقرض شده در اواخر دوران پلیستوسین بودند. خب بعد از اینکه این دوره رو متوجه شدیم کی هست، بریم سراغ انسان ماهر یعنی هومو هابیلیس که دارید میبینیدش. این نوع انسان حدود 2.1 تا 1.5 میلیون سال پیش زندگی میکرده. اما کجا؟ آفریقا. و نخستین بار فسیل‌هاش در سال 1960 توسط ماری لیکی در تنگه اولدووای در تانزانیا کشف شد. نمونه‌های اولیه این گونه شامل فسیل‌هایی مثل OH7 بود که نشون میداد این انسان‌های اولیه با استفاده از ابزارهای ابتدایی توانایی تغییر محیط خودشون رو داشتند. همون زمان اسم هومو هابیلیس بهشون داده شد که در لاتین به معنی ماهر بود. تفاوت اصلی این گونه با گونه‌های قبل از خودش مثل آسترالوپیتکوس در اندازه مغز و استفاده از ابزار بود. این انسان‌ها اولین کسانی بودند که از سنگ‌ها برای ساختن ابزارهای ابتدایی استفاده می‌کردند. بذارید بهتون بگم که حجم مغز آسترالوپیتکوس‌ها بین 350 تا 550 سیسی بوده که تقریباً مشابه با اندازه مغز شامپانزه هاست. این گونه یکی از قدیمی ترین نیاکان انسان هاست و نقش اساسی در گذار به ایستادن و راه رفتن روی دو پا داشت. اما حجم مغز بیشتر در انسان ماهر یا هومو هابیلیس ها بود که حدود 500 تا 700 سیسی بوده. این نشون دهنده توانایی بالاتر در حل مسائل و استفاده از ابزار هاست. حالا شاید فکر کنید که این ابزارها که چیز خاصی نبودن، ولی این اولین قدم در مسیر ساختن تکنولوژی بود که زندگی بشر رو برای همیشه تغییر داد. یه سوال مهم اینه که آیا انسان ماهر یا هومو هابیلیس اولین گونه‌ای بود که به ابزارسازی روی آورد؟ محققان قبلا فکر می‌کردند که انسان ماهر اولین گونه از انسان تباران بود که از ابزارهای سنگی استفاده می‌کرد. اما شواهد جدیدی از گونه‌های دیگر نشون میده که حتی قبل از انسان ماهر ابزارسازی وجود داشته. مثلا در منطقه لومکوی در کنیا ابزارهایی با قدمت 3.3 میلیون سال
کشف شده که نشون میده استفاده از ابزار حتی قبل از ظهور انسان ماهر یا هومو هابیلیس آغاز شده بود. بنابراین هرچند انسان ماهر به عنوان یکی از اولین گونه ها شناخته میشه که از ابزار استفاده کرده، اما به نظر میرسه این توانایی قبل از اون هم وجود داشته. این یعنی ابزارسازی یک روند طولانی و پیچیده در تکامل بشر بوده که نه با انسان ماهر شروع شده و نه با اون تموم شده. انسان ماهر توی دنیایی زندگی میکرده که پر از شکارچیان ترسناک و حیوانات عظیم و جثه بود. مثلا پلنگ‌ها، گربه‌های دندان خنجری مثل داینوفلیس‌ها و حتی کروکودیل‌های شکارچی اون زمان میتونستن تهدید جدی برای بقای این انسان‌ها باشن. اما یکی از ویژگی‌های کلیدی که باعث شد انسان ماهر بتونه تو این شرایط سخت زنده بمونه، استفاده از ابزار بود. با استفاده از این ابزارها انسان ماهر تونست از لاشه‌های شکارچیان دیگه تغذیه کنه. ابزاری مثل تیغه‌های سنگی بهش کمک میکرد که گوشت رو از استخوان جدا کنه و پوست حیوانات رو برای لباس و سرپناه استفاده کنه. این توانایی‌ها بهش اجازه میداد که تو محیط‌های مختلفی که پر از تهدیدات و خطرات بود زنده بمونه و تکامل پیدا کنه. اما آیا انسان ماهر اولین نابغه تاریخ بود؟ با توجه به شواهد موجود شاید بتونیم بگیم که انسان ماهر به نوعی اولین نابغه تاریخ بود. ابزارسازی و توانایی استفاده از محیط برای بقا اونها را از گونه‌های دیگه متمایز می‌کرد. با این حال باید بگیم که هنوز بسیاری از جزئیات زندگی این انسان باستانی برای ما مبهم و ناشناخته باقی مونده. حتی با وجود ابزارسازی، انسان ماهر یا هومو هابیلیس هنوز در مقایسه با انسان‌های بعدی مثل انسان راستقامت یا هومو ارکتوس نسبتاً ابتدایی به نظر میرسه. مثلا همونطور که یکم قبلتر گفتیم، اندازه مغز انسان ماهر یا هومو هابیلیس بین 500 تا 700 سانتی متر مکعب بود که در مقایسه با انسان مدرن یا هومو ساپینس که اندازه مغزش حدود 1400 سانتی متر مکعب خیلی کوچیک‌تره. این نشون میده که هوش و توانایی‌های شناختی این گونه هنوز به مرحله پیچیده‌تری نرسیده بود. بحث‌های زیادی بین دانشمندان درباره اینکه انسان ماهر یا هومو هابیلیس باید در کدوم دسته گونه قرار بگیره وجود داره. مثلا بعضیا معتقدن که باید این گونه رو به عنوان یک آسترالوپیتسین طبقه بندی کرد. اگر دوست دارین بدونین آسترالوپیتسین چیه، آسترالوپیتسین یک واژه کلیه که به تمام اعضای خانواده هومینینی اشاره داره که اگر دوست داشتین بیشتر در موردشون بدونید حتما تو کامنت ها برای ما بنویسین. ریچارد لیکی، دیرین مردم شناس مشهور، از جمله کسانیه که معتقد بود انسان ماهر یا هومو هابیلیس بیشتر به آسترالوپیتسین شباهت داره تا به انسان‌های امروزی. از طرف دیگه شواهدی وجود داره که نشون میده انسان ماهر یا هومو هابیلیس و انسان راستقامت یا هومو ارکتوس به طور همزمان زندگی میکردن و این باعث شده که این فرضیه که انسان ماهر اجداد مستقیم انسان راستقامت بوده زیر سوال بره. یکی از نظرات جالب اینه که هر دو گونه از یک نیای مشترک جدا شدن و به طور جداگونه تکامل یافتند. نیا یک نام مستعار برای یک گونه خاص از انسان تبارانه که به طور غیر رسمی به نیا معروفه. این نام رو برای نخستین بار در سال 1998 به یک اسکلت از یک گونه انسانی متعلق به 1.5 میلیون سال پیش در منطقه‌ای به نام نیا در تانزانیا دادند. انسان ماهر یا هومو هابیلیس با ساختن ابزارهای سنگی ساده مثل اولدوان شناخته میشه. این ابزارها شامل سنگ‌های تیز بودند که برای بریدن، خرد کردن و حتی کشتن استفاده می‌شدند. این فناوری به انسان ماهر اجازه میداد
که با چالش‌های محیطی و رقابت با دیگر گونه‌ها بهتر مقابله کنه. برخلاف تصور اولیه که فکر می‌کردن این ابزارها برای شکار استفاده می‌شده، بسیاری از محققین معتقدند که انسان ماهر بیشتر به عنوان لاشخور فعالیت می‌کرده. یعنی این ابزارها رو برای جدا کردن گوشت از لاشه‌ها استفاده می‌کرده و نه برای شکار مستقیم. انسان ماهر یکی از گونه‌های جذاب و کلیدی در تاریخ تکامل بشره. با تمام محدودیت‌ها و سختی‌های زمان خودش تونست با استفاده از توانایی‌های خاصی مثل ابزارسازی و انطباق با شرایط سخت محیطی بقایای خودش رو تضمین کنه. انسان ماهر شاید به اندازه گونه‌های بعدی پیشرفته نبوده باشه، اما بدون شک اولین گام‌های مهم در مسیر تکامل هوش و تکنولوژی رو برداشته. حالا نظرتون راجع به انسان ماهر چیه؟ آیا فکر میکنید میتونیم اونها رو به عنوان اولین نابغه‌های تاریخ بدونیم؟ نظرتون رو در کامنت ها بنویسید و اگه از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون که به این موضوع علاقه دارن بفرستید. در ضمن اگر دوست دارید در ارتباط با بقیه گونه‌های انسان مثل هومو ارکتوس یا انسان راست‌قامت، هومو نئاندرتال یا هومو ساپینس یا انسان مدرن بیشتر بدونید هم توی کامنت ها بنویسید.